اینو ببین. کارت ترخیصته. اینقدر رو تخت بیمارستان خوابیدی؟ کلافه نشدی؟ الان دیگه راحت میشی از اینجا. جمال. جمال، اسمم جماله. پاشو بیا. جمال. شنیدم جمال. اسم خیلی قشنگیه. دیگه پاشو. بلند شو. تو که هنوز با مددکار حرف نزدی، داری کجا میبریش؟ خونه. چی؟ آره دارم میبرمش خونه خودمون. مگه دیوونه شدی؟ همین الانشم کلی حرف از تنها موندن من و تو دارن در میارن. اگه یه جوون بینامونشونم ببری خونه، بقیه چه فکری میکنن؟ هر کی هر فکری میخواد بکنه. ولی من نمیتونم اونو تنهاش بذارم. مریم، اون خونه مال دوتامونه. این که اون میتونه بیاد اونجا یا نه رو تنهایی نمیتونی تصمیم بگیری. پس اگه مشکلی داری یه خونه دیگه پیدا میکنم. خیلی داری به خودت ظلم میکنی. فقط دارم سعی میکنم زندگی یه نفر رو نجات بدم.